فکرشو بکنید یه استان توی کشور روی گنج افسانه‌ای خوابیده. ذخایری به ارزش 412 میلیون تن طلا و الماس. اما سهم مردمش از این ثروت نجومی چقدره؟ فقط 2%. در حالی که نصف سودش رو مستقیم میبرن توی جیب چین و مابقیش هم خرج شهرهای لوکس پاکستان میشه. چطور ممکنه توی همین منطقه یه مرد 80 ساله با یه گروه کوچیک ارتش مجهز یک کشور رو به زانو در بیاره؟ چرا عمیق‌ترین قسم دنیا برای مسلمونا، یعنی قسم به قرآن، به جای اینکه صلح بیاره تبدیل میشه به یه تله مرگبار برای دستگیر شدن و یا اعدام رهبران محلی؟ چه رازی پشت روبوده شدن ناگهانی قطار جعفر اکسپرس تو مارس 2025 بود؟ و چطور انتخاب یه مشاور حقوقی بزرگترین اشتباه تاریخ یه ملت از آب در اومد؟ و بزرگترین سوال اینه که چجوری بلوچستان یک کشور نشد؟ اینجا بلوچستانه، سرزمینی که رهبرانش به جای نشستن توی هتل 5 ستاره دوش و دوش بچه‌هاشون توی خط مقدم می‌جنگن و حالا بقای یک کشور رو تهدید میکنن. این یه داستان واقعی از داستان فریب، استعمار و که ریشه‌هاش خیلی فراتر از مرزهای امروزه. اگه میخواید بفهمید این زخم کهنه چجوری دهن باز کرد و چرا این انفجارا فقط نوک یک کوه یخن، همراهمون بمونید، چون جواب این معما آینده کل منطقه رو عوض میکنه. قبل از اینکه بریم توی دل داستان بلوچستان، باید منابع این قسمت رو هم خدمتتون بگم. منابع اصلی و پایه ما برای این ویدیو پرونده پژوهشی و مستند تاریخ بلوچستانه و اطلاعاتی که مستقیم از دل معاهده‌های مکتوب تاریخی مثل معاهده رسمی کلات تو سال 1876 و گزارش‌های رسمی آرشیو امپراتوری بریتانیا و سند حقوقی استندستیل تو سال 1947. حتی آمارهای نجومی مربوط به ذخایر طلا مس چاقی، قراردادهای چند ده میلیارد دلاری پروژه سیپک و گزارش‌های امنیتی مربوط به انفجار قطار جعفر اکسپرس توی مارس 2025. همشون از دل معتبرترین اسناد خبری، حقوقی و اقتصادی استخراج شدن. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. این روزا تقریبا هر روزنامه خارجی رو که باز بکنید توش پر شده از اسم بلوچستان. با اینکه گروه‌های مسلح بلوچستان دارن فعالیتشون رو گسترش میدن، مطمئن باشید که این اسما رو خیلی بیشتر میشنوید. پاکستان توی تاریخش بحران‌های بزرگ کم نداشته، از فروپاشی اقتصادی و کودتای نظامی گرفته تا کشمکش سیاسی. اما خیلی از کارشناسا میگن الان از یه بحران معمولی رد شد و رسیده به مسئله بقا. همین چند وقت پیش بود که روبودن قطار جعفر اکسپرس تو 2025 کل دنیا رو تکون داد. نشون داد بعضی از گروه‌ها حاضرن جونشون رو برای اهدافشون فدا کنن. از نگاه یه سری از معترضای بلوچ، پیوندشون با پاکستان از روز اول روی فریب بنا شده. برای همینه که میخوان دوباره کشور مستقل به اسم بلوچستان بسازن. اما ریشه این درگیری خونین خیلی قدیمی تر از خبرهای امروزه. برای فهمیدن داستان باید چند قرن بریم عقب. برای اینکه جغرافیا تو ذهنمون جا بیفته، پاکستان امروز 4 استان اصلی داره. خیبر پاختونخوا که با افغانستان هم مرزه، پنجاب که با هند هم مرزه و مهمترین و قدرتمندترین استانه، چون بیشترین فرماندهای ارشد نظامی از همون جان و سهم بزرگ منابع کشور دست اوناه. سندم هست که اونم همسایه هنده و در آخر بلوچستان که با ایران و افغانستان مرز مشترک داره. نکته جالب اینه که توی قرن 12 میلادی اصلا منطقه‌ای به اسم بلوچستان روی نقشه نبود و مرز مشخصی هم نداشت. قبایل بلوچ پراکنده توی مکران، کچی و سیستان و تربت زندگی می‌کردن بدون هیچ ساختار سیاسی متمرکزی. هر قبیله یه رئیس واسه خودش داشت و توی همین دوران میر جلال خان پیداش میشه. آدمی که بین قبایل بلوچ نفوذ فوق‌العاده‌ای داشت و معتقد بود به جای زندگی جزیره‌ای باید همه متحد بشن تا وقتی که خطر اتفاق افتاد پشت هم باشن. با 44 قبیله مذاکره کرد و همه اونا رو دور یه میز جمع کرد. اولین باری بودش که قبایل بلوچ توی اتحاد بزرگ کنار همن. هنوز کشوری شکل نگرفته بود و هر قبیله مستقل کار میکرد، اما همه قبول کردن که توی تصمیمای کلان به رهبری میر جلال خان عمل کنن. خیلی‌ها این اتحاد رو سنگ بنای هویت سیاسی بلوچستان میدونن. اونقدر که هنوزم اسم چند تا از روستای بلوچستان از اسم فرزندای میر جلال خان گرفته شده. این ساختار سالها دوام برد تا قرن 15 میر چاکر رند به قدرت رسید و اتحاد مردم رو مستحکم تر کرد. اون موقع بیشتر به اسم اتحاد رند و لشاری شناخته میشد.
اما سال 1666 اوضاع عوض شد. از یه طرف امپراتوری صفوی تو ایران قدرت میگرفت و از طرف دیگه هم امپراتوری مغول توی هند. قبایل بلوچ دقیقاً وسط این دوتا قدرت گیر افتاده بودن. به این نتیجه رسیدن که برای محافظت از خودشون به یه حکومت مرکزی و یک ارتش متمرکز نیاز دارن. بین این قبایل طایفه احمدزایی براهویی توی منطقه کلات زندگی میکرد با رهبری به اسم میراحمد خان. وقتی بحث حکومت مرکزی جدی شد، قبایل بعد از کلی چالش قبول کردن که میراحمد خان بشه خان کلات، یعنی رهبر کل منطقه. هرچند بعضی سران شرط گذاشتن که مناطق خودشون رو همچنان خودشون اداره کنن. مجموع این مناطق با اسم خانات کلات یا دولت کلات شناخته شد. ساختاری که بعدها نقش مهمی هم تو شکل‌گیری بلوچستان امروز بازی کرد. سال 1749 نوه میراحمد خان یعنی میر نصیر خان به خانی رسید. بلوچا این دوره رو عصر طلایی خودشون میدونن. اون ساختار سیاسی خانات رو چند برابر قوی کرد. ارتشی با حدود 25000 پیاده نظام و 1000 شتر تشکیل داد. یه شورای مشترک از رؤسای قبایل به وجود آورد که شبیه پارلمان‌های امروزی بود و تصمیم‌های مهمی را بررسی می‌کرد. اما سال 1830 بازی عوض شد. بریتانیا کنترل هند یکپارچه رو توی دست داشت و یک رقابت سنگین به اسم بازی بزرگ بین بریتانیا و روسیه جریان داشت. آسیای مرکزی یعنی قزاقستان، ازبکستان و ترکمنستان امروزی اهمیت استراتژی بالایی داشت و جاده ابریشم هم از همونجا رد میشد. روسیه قدم به قدم قلمروشو گسترش داد و به سمت افغانستان جلو اومد. سال 1837 دیپلمات روسی کاپیتان ایوان رفت افغانستان پیش دوست محمد خان و همین بریتانیا رو تا حد مرگ نگران کرد. واسه بریتانیا هند مهمترین مستعمره‌اش بود و حالا روسیه یه قدمی هند نشسته بود. هیچ کدوم جنگ مستقیم نمیخواستن. بریتانیا تصمیم گرفت یه منطقه حائل بین هند و روسیه بسازه که زیر چتر نفوذ خودش هم باشه. برای همین تصمیم گرفت پیش‌دستی بکنه و به افغانستان حمله کنه. دوست محمد خان رو برداشت و شاه شجاع رو گذاشت اونجا. دست نشانده خودش هم بود این شخص. اما ارتششون برای رسیدن به افغانستان به یه مسیر امن از هند نیاز داشت. مسیر پیشاور و گذرگاه خیبر. اینجا بود که این گذرگاه دست امپراتوری سیکا بود و مهاراجا رنجیت سینگ اجازه عبور نداد. بریتانیا مجبور شد که گزینه بعدی یعنی خانات کلات رو انتخاب کنه تا از مسیر بولان کویت به افغانستان برسه. دیپلمات بریتانیا الکساندر برونز رفت پیش خان کلات مهراب خان و با وعده حمایت مالی قراردادی بست که امنیت مسیر رو تضمین می‌کرد. سال 1839 ارتش بریتانیا حرکت کرد. اما مردم محلی با این باجدهی موافق نبودند و شروع کردن به حملات چریکی. انگلیسی‌ها فکر می‌کردن که یا مهراب خان ارزه کنترل مردمش رو نداره یا دستش با افغانستان توی کاسه است. نوامبر 1839 به کلات حمله کرد، مهراب خان کشته شد و شاه نواز خان که با بریتانیا همکاری می‌کرد خان جدید شد. بعد از این بریتانیا کلات رو دو بخش کرد، کویت و بولان، چمن و چاقی. اینا مستقیم زیر کنترل نظامی بریتانیا رفتن. بقیه دست حاکمان محلی موند که با حمایت مالی بریتانیا اداره می‌شدن. همین دوره بود که انگلیسی‌ها شروع کردن به کشیدن مرزهای رسمی. طبق توافقایی مثل خط گلدن اسمیت و پیمان گندمک، بخشایی از قلمرو کلات به ایران و افغانستان داده شد تا این کشورها از روسیه دور بمونن. دسامبر 1876 معاهده رسمی کلات امضا شد. طبق ماده سومش بریتانیا قبول کرد کلات بخشی از هند بریتانیا نیست و یه دولت مستقله. هرچند سیاست خارجیش دست بریتانیا بود و در عوض هر سال باجی به خانات کلات میداد. سال 1887 مناطق تحت کنترل مستقیم بریتانیا رسما شدن بلوچستان بریتانیا، در حالی که بقیه مناطق همچنان خانات کلات بودن. 50-60 سال بعد وقتی که بریتانیا داشت از شبه قاره میرفت و قرار شد هند تقسیم و پاکستان متولد بشه، خان کلات میراحمد یار خان با استناد به ماده سوم معاهده 1876 و چند تا سند دیگه گفت کلات هیچ وقت بخشی از امپراتوری بریتانیا نبوده و باید مستقل بشه. اما بریتانیا و آمریکا میترسیدن که کلات مستقل به خاطر ضعفش زود بیفته دست روسیه، پس ترجیح دادن که کلات بشه ضمیمه پاکستان. موقع چونه زنی مسلم لیگ به رهبری محمد علی جناح و کنگره ملی هند به رهبری نهرو
که از پاکستان هم بود فهمیدش که اگه ثابت بشه که کلات هیچ وقت مال بریتانیا نبوده، هند دیگه ادعایی روش نداره و بعداً راحت میتونه ببلعتش. از طرفی مطمئن بودن که بلوچستان بریتانیا بعد از خروج انگلیس به پاکستان، چون اکثریت جمعیتش مسلمان بودن و مرز مشترکی هم با هند نداشتن، جناح که سالها بود رؤسای محلی خانات رو رفیق کرده بود به خودش، بهشون قول داده بود که بعد از رفتن انگلیس پاکستان یک کشور اسلامی میشه که به هویت بلوچ احترام میذاره و خودمختاریشون هم حفظ میشه. این حرف روشون تاثیر گذاشت، چون رهبرای اصلی کلات از یک کشور سکولار میترسیدن. جناح مطمئن بودش که به محض اینکه کلات از چنگ هند در بیاد، راحت میتونه زیر نفوذ خودش بکشتش و تازه بریتانیا هم پشت پرده از این نقشه حمایت میکرد. خان کلات که فکر میکرد جناح تنها رفیقشونه، سال 1946 اون رو مشاور حقوقی کل خانات کرد تا پرونده استقلالش رو هم پیش بریتانیا پیگیری کنه. انتخابی که بعدها بزرگترین کلاهی شد که سر بلوچ‌ها رفته. جناح توی مارس همون سال یادداشتی رو نوشت و با رو کردن اسناد حقوقی قبلی سعی کرد که کلات رو مستقل کنه. توی 29 ژوئن 1947 بریتانیا شاهی جرگه و شورای شهر کویت رو جمع کرد تا برای آینده بلوچستان بریتانیا رأی بگیره. با وجود اعتراض رهبرای کلات، اون بخش رو دادن به پاکستان. 4 اوت 1947 لورد ماونتباتن، جناح و خان کلات توافق کردند که کلات همون جایگاه مستقل 1838 رو داشته باشه. توافقنامه موقت استند استیل امضا شد و پاکستان رسما استقلال کلات رو به رسمیت شناخت. اعلامش هم 11 اوت بود تا هند از بازی حذف بشه. هند و پاکستان مستقل شدن. خان کلات هم از استقلال کشورش رسما اعلامش کرد. اما فقط یه ماه بعد تو 12 سپتامبر 1947 بریتانیا گفتش که کلات توانایی پذیرش مسئولیت‌های بین‌المللی رو نداره و همین چراغ سبزی شد برای ارتش پاکستان و بعدش پاکستان محاصره رو تنگ‌تر کرد و ارتش رو پشت مرزها فرستاد و جناح با رؤسای مکران، لسپیله و خاران توافق کرد و بهشون یه کاری کرد که بپیوندن به پاکستان. خان کلات از بریتانیا، افغانستان، هند کمک خواست، اما همه ردش کردن. 17 مارس 1948 این 3 منطقه با وعده‌های مالی پاکستان منتقل شدن و کلات کاملا توی خشکی محاصره شد. فقط 10 روز بعد ژنرال محمد اکبر خان با ارتش تا دندون مسلحش وارد کلات شد. ناوای جنگی توی پسنی و جیوانی لنگر انداختن. خان کلات رو مثل اسیر بردن کراچی و با زور اسناد و الحاق کردن ازش امضا گرفتن. کل منطقه شد جزئی از خاک پاکستان به اسم بلوچستان. اما اینجا ماجرا تموم نشد. برادر خان کلات شاهزاده عبدالکریم با تشکیل کمیته آزادی بخش ملی بلوچ یه جنگ چریک تمام عیار از تپه خاران و نوشکی شروع کرد. جمعیتشون کم بود اما کوه‌ها رو مثل کف دستشون میشناختن و ارتش پاکستان رو کلافه کردن تا اینکه 8 ژانویه توی 1948 نیروهای پاکستان رو روی قرآن قسم خوردن که اگه پایین بیان همه چی رو میبخشن. عبدالکریم همراهش به حرمت قرآن اومدن پایین، اما همین اسلحه ها رو روی زمین که گذاشتن دستگیر شدن و 10 سال رفتن زندان. اتفاقی که توی حافظه بلوچستان به عنوان قسم دروغ به قرآن ثبت شد. 14 اکتبر 1955 پاکستان با سیاست طرح واحد همه استان‌های غربی رو یکی کرد تا زیر نظر پنجاب اداره بشن. این کار رسما اسم هویت بلوچستان از بین برد و اعتراضا اونقدر بالا گرفت که سال 1958 حکومت نظامی اعلام میشه. توی همین گیرودار نواب نوروزخان، پیرمرد 80 ساله طایفه زهری، دوشادوش پسراش و 140 تا از جوانای قبیله دست به اسلحه بردن و توی کوههای مراد جنگ چریکی شروع کردن. ارتش پاکستان دوباره همون ترفند و زد و روی قرآن قسم خورد که اگه بیایید پایین طرح واحد لغو میشه و آزاد میشید. به محض اینکه اومدن پایین و گرفتشون و بازداشتشون کرد و توی 1960 نواب نوروزخان و یارانش اعدام میشن. این بار خشم بلوچستانیا 100 برابر میشه و حملات به قطار و خط لوله گازی رو شروع میکنن. بالاخره اول ژانویه 1970 ژنرال یحیی خان طرح واحد رو لغو کرد و توی انتخابات دسامبر همون سال بلوچ‌ها به احزاب خودشون رأی دادن. بعد از جدایی پاکستان شرقی و تولد بنگلادش، ذوالفقار علی بولتو برای نوشتن قانون اساسی جدید مجبور شده بلوچ‌ها امتیاز بده. عطاالله مینگل وزیر اعلی
و قوسبخش بزرجو استاندار شدن، اما این آرامش موقتی بود. 10 فوریه 1973 باتو حزب عوامی ملی رو ممنوع کرد و ارتش رو هم ریخت توی بلوچستان و هزاران نفر رو سرکوب کردن و جنگ چریکی دوباره شعله ور شد. با شروع دهه 2000 گروه‌های جدید مثل ارتش آزادی بخش بلوچستان یا BLA با ساختاری منظم‌تر وارد میدون شدند. همزمان توافق پاکستان و چین برای ساختن بندر گوادر بدون اجازه بومی‌ها و با دادن کارها به چینی‌ها بنزین رو ریخت روی آتش نارضایتی. وقتی توی چاقی 412 میلیون تن طلا و مس کشف شد، نصف سودش رفت برای چین و سهم بلوچ‌ها فقط 2% بود و گاز بلوچستان خرج کراچی، لاهور و راولپیندی شد. بلوچ‌ها رسما حس کردن غریبن. با کلید خوردن پروژه سیپک زمینای مردم مفت رفتن دست اونا و ماهیگیران بیکار شدن. حملات چریکی به مهندسای چینی شدت گرفت و 10 چینی کشته شدن. سال 2018 گروه‌های مسلح ائتلاف براس و تشکیل دادن درگیریاشون و هماهنگ کردنشون و رو بودن و انفجار قطار جعفر اکسپرس تو 2025 فقط یه نمونه از همین تقابل سرنوشت ساز بود. حالا ارتش با پهپاد و سلاح سنگین کل منطقه رو نظامی کرده و پاکستان مونده سر یه دوراهی بزرگ، مشت آهنین یا مذاکره. مسئله‌ای که به خاطر مرز مشترک با ایران و افغانستان آینده کل منطقه رو توی حاله از ابهام و بارود فرو برده و این قصه انگار اصلاً خیال تموم شدنم نداره. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.